یکی از سوالایی که خیلی از خانوما درگیرشن اینه که چطوری رفتار کنیم وقتی مردی ما رو نادیده میگیره. توی درجه اول حواست باشه که وقتی بی‌توجهی میکنه سعی نکن با پیام دادن و زنگ زدن و پی در پی جذبش کنی که اینطوری فقط شرایط رو بدتر میکنی. بهترین کار اینه که یه جوری رفتار کنی که انگار اصلا متوجه بی‌توجهی‌هاش نشدی و داری به برنامه و هدفات میرسی و توجهتو به شدت نسبت بهش کم کنی و هیچ واکنشی نسبت به کم توجهی‌هاش نشون ندی. به میزانی که دیر جوابتو میده تو هم خودتو سرگرم کن و دیرتر جوابشو بده. بعد از یه مدت وقتی خیلی ازت فاصله گرفت خودش میاد سمتت و مشتاق میشه که بیشتر باهات وقت بگذرونه و به همین آسونی تو میتونی این تکنیک رو انجام بدی و خودش کنجکاو میشه که چرا همچین اتفاقی افتاده و تو سمتش نرفتی. خیلی ها فکر میکنن که با این کار طرفشون رو از دست میدن، در صورتی که این تکنیک یک تکنیک بازی با روان هم هستش و باعث میشه که فقط حس کنجکاوی طرف رو بیشتر برانگیزی که چجوری شده که تو سمتش نرفتی و این کنجکاوی باعث میشه هم برگشتنش میشه.